سلام سلام محمد. و علیکم سلام، بفرمایید. انتقاد داشتی، پیشنهاد داشتی، حتما برنامه را بله میبینین. یک تن از برادرای هزاره تبارمان، محقق پژوهشگر آقای محمد علی مقدسی، ولی هدفی است آقای امان خدای نخواسته توهین تحقیر در برنامه جا نداره. برنامه ما ثبت میشه، چهار تا آدم که ببینه، بعد از او اگر خود حرفی زشت بگویی همون نمایندگی از فامیلت میکنه. آقای فروتن سلام برسه به خودت و مهمانای کسن در برنامه. خودت درخواست دادی اول، ما آماده نبودم، باز دوباره قطع کردم، دوباره ما درخواست دادم. نه، ما یک دتو نوتیفیکیشن زیر برنامه بودی دادم که توان بحث داری، پس وقتی درخواست آمد ما فهمیدم که میخوای بحث کنی، بالا آوردم ات او را از مقدسی سب گفتم یک بپرسم. درست است، اول ما به احترام خودت چون اردیم گپ میزنیم صحبت کردیم، درخواست آمده آماده نبودم، دوباره ما درخواست دادم. در رابطه با مهاجرینی که از پاکستان میآید افغانستان، دوستان نظر دادن، موضوع برنامه همی است. اگر کدام پرسش ویژه از آقای مقدسی هم داشتین بفرمایید. آقای مقدسی را ما دو سه دفعه ویدیویش را دیدم، گپایی که میزنه بنده خدا، کتابایی را که پشت سر خود مانده ناق مانده. البته ببخشید گپ میزنم به نه، خاطر از تامین اینکه دماغی نباشه لطفا، امان معلومات ندارن. ما یک تانه بسته معلومات کردین استاسی و ما یک تانه باز ببانین، ما یک تانه بسته است. کروتان صاحب، توهین بسن چی نیست؟ توهین در فطرت یک انسان نیست. اگر حرفی داری آقای امان با منطق بس کو. چرا خودت یک کسی آقای یا یک فروتن. محرمی دو اتشه بابا مزاری هستی که آقای محمد علی مقدسی هم باید بفهمه، ولی با منطق بیا حرف تا بگو. چی نیاز است که ما مثلا یک آدم کتاب داره یا شما نداره؟ از من آقای فروتن ببینید، چون اول خودت اینقدر منطق میکنی، اگر تو منطق داشته باشی یک آدمی که معلومات نداشته باشد او رو نباید بیاری بسیار بزرگ بسازی و او رو پویشگر و مچه منطق شما یک پرسی چی دارین بپرسین برادر. تو چرا قضاوت میکنی؟ قضاوت من... حق قاضی شدن حق نداری، نظر پر سوال داری بپرس. اگر پاسخ منطقی برات نداد او وقت بیننده هم میفهمه، فروتن هم میفهمه، من هم میفهمم، چهار تا مردم هم ما را ملامت آقای میکنه، میگه فروتن مقدسی آگاهی نداره، معلومات کافی نداشته. ولی بدون از اینکه یک آدم حرف بزنه خود قاضی قرار داده، میگه می آدم نمیفهمه، یعنی چی؟ اصلا ما کو تازه آمدیم در برنامه آدم تیک تاک، یک چند وقت بوده که نبودم، خودشم در جریان هستید، درست است دیگه. من نمیفهم که شما یا کسایی که دیگه با شما هم کار هستن، هم گفت هستن، هم توبت هستن، نمیفهم که شما در کجا روان هستید. آیا واقعا منطق دارین و واقعا اطلاعات از منطقه، از مردم، از وطن دارین؟ اطلاعاتی که امروز شما قرار هستن به مردم، حالا مثلا ما میگیم مهاجرینی که از پاکستان میره، اگر 100 تا یا 10,000 از این پاکستان جبران هموطنهای ما را اخراج میکنه، ولی در قالب از این بالای 3 لک 4 لک آدمی که هیچ ربطی به سرزمین ما به نام افغانستان نداره، با در داخل افغانستان روان دارن، که یعنی یک جریان قومی سازی در افغانستان روان است. اینمی از نظر خودت به صفت یک باچه هزاره غیر منطقی است؟ ما طوره که مثلا میدونم دوستان مثل خودت داری آقای شوا و دیگر دوستایی که هستن در صفای مجازی یه مقاولی یک از مربی های بودن که مثلا در تیم فوتبال میگفته که فلانی رو گفت برو گل به دشمن گل به دشمن میزن، مردانه پس آمد گل به خودی میزد. اگر شما واقعا همین برنامه که موضوع برنامه رو یاد کردین، اگر واقعا میخواین سر از این گپ بزن صحبت کنن، که سر از این باید صحبت شد. برادر سلام، خود صحبت کردیم، ولی یگان جایش که ببینی یگان جایش که توری مقایسوی مواجه میشه، چی چیز باعث آقای شد فروتن. وقتی یک چانس برای ما افغانستان. بیبی آقای امان، تو یعنی یک چانس لایک تلاییه برای تمام اقوام افغانستان فروتن. مساعد شد، ما چانس را از دست دادیم، امروز در این نقطه قرار داریم. بخاطر یگان دفعه تاریخ است، وقتی وضاحت داده میشه یگان جایش باید گفته شود دیگه. اگر منطق داشته باشی گپ که زدی سوال کرده، که اجازه بیتنی تو من گپ بزنم، درست است؟ خودت هم درخواست دادی، من در برنامه تون جا دلاخره من نیستم، ای اگر ثبت میشه به خاطر یک لایک فالوور یگان چینل یوتیوب در آمد از او ثبت میشه، این اصلا تلویزیون یک اونجای ثبت نمیشه، ولی او حرفی تو است.
سوالی اگر داری تو واقعا به مختص خاطر انتقاد مشکلات اگر داری امون افغانستان، مطرح بکن آقای امان. اگر واقعا به خاطر مشکلات مردم افغانستان میخواین گپ بزنید، صحبت بکنین، شوراندازی گپای چرت و پرت تا و بالای چی معنا داره؟ او برادر نفرین خدا به کسی که شما شوراندازی میکنه امروز یا خدای میبینید نخواسته یک کس را بیا امروز تهدید میبینید کنه. به گفته خودت میگه که مردم رو میاره در سمت شمال جای به جای میکنه. شرایط مردم در چی حال است، در چی وضعیت است؟ یک آدم به سر به پا را کش کده و در نه نتیره که طوی آدم طوین دوشگر است و فلان است. اگر همی آدم من طوین نمیتونم. من طوین نمیتونم. اگر همی آدم به در معلومات دارد یا بیان باید چلین میتونم. سایی که من طوین نمیتونم. اگر همی آدم به در معلومات دارد من چلین میتونم که آر بیان باید. گوش کن. چلین میتونم که بیان یک نفت بزنم. لطفا برادر. لطفا گپ گوش بده برادر خود تاوی من نکنم کروتان صاحب من خودت نه کروتان صاحب من خودت چی طرح داری با آوردن همین آدم بالا چی میکنی من چی بود که من مورا میکنی آقای استاشوا لطفا همین آدم میگه که مرا من چنین نیستم کل فنا کل فنا چنین نیستم که سر هر موضوعی که من نبودم تو مرا کاش کد آوردی رخصت است شما را چنین میگم من تو بکشن سوال براش دادم که سوالی داری با منطق چرا آقای پروتان اگر تو از منطق کار نمی کنی جواب اگر تو از منطق اگر شما از منطق جواب نمی دادم تیر یعنی بس کنم درست است همی گمی کارا نکو فروتان آقای امان ما یک تبند که بزرگوار ما یک تبسته که لطفا آقای مقدسی بزرگوار چه چیز باعث میشه اینمی برادرایی که طرفدار بابا هستن اینمی شکل اینه آقای امان این شکل نیست. اگر تو واقعا امروز خودت گوش بگر آقای فروتن اگر تو واقعا نه خواهش میکنم مرا مرا سعی کن ما دوباره تو خودت دعوت کردی خودت دعوت کردی ما خود ما آمدم خب پس ترس نکنم ترس نکنم ترس نکنم ترس نکنم ترس نکنم خواهشم نه توهین میکنم نه آدمی توهین هستم ترسم نخورین گپ گوش بگر اگر تو واقعا سر مشکلاتی مردم افغانستان میخواین گپ بزنین وقت خود را ضایع کنین خویی درست نیست که بیا غیر چرند و پرند تا و بالا که بچه مزاری چی کرد که فلان چی کرد بس مسعود چی کار کرد که برانالدین چی کار کرد فلان چی کار کرد خو امروز بیاین سر مشکلات مردم افغانستان گپ بزنین اینجا ما اوتو فراز ششتن که در تکتار گوش بگه آقای مقدسی بزرگوار اونجا آقای مقدسی بزرگوار افغانستان فاجعه است بالای مردم انتقاد آقای امانی است در دهه 70 چی میکنین همین لحظه ببینیم چی وضعیت در داخل افغانستان است چرا سر از این حرف نزنیم بگذاریم مقدسی پاسخ بدن آقای امان همین احساساتی شدن دشنام دادن توهین کردن کاری درست نیست مقدسی سی بزرگوار هر کسی منافقت میکنه و توهین میکنه او در کلگی معلوم هستن ولی شما حرف بزنه برادر حالا بگذار حرف بزنه بفرمایید اولین که ما از طرفدارای مزاری توقع منطق ندارم جز تحقیر جز توهین جز دشنام جز فوش ناسازا دوم این که یه آقا میگه که ما الان چی کار میتونیم الان چی کار میتونی فرض مثال این مسئله مهاجرین یک روز نیست که الان اتفاق افتاده باشه اینا کلن پیش زمینه هایی داره پیش برنامه هایی داره که چندین سال قبل اینا پلان میشه برنامه میشه که اصل ما بگم اینمی برنامه اینمی انتقال مجاهدین در دهه 70 با جنگ هایی که در کابل جریان داشت برنامه ریزی شده با تشکیل نظامی طالبان خب این وقت تحقق پیدا میکنه که انسان ها مرا سنگر خوره اسلحه خوره برادر ناموز خوره در اختیار کسان دیگه میگذاره مفت و مجانی خب ما بشینیم والی حال ما چی میتونیم فرض مثال امیر تو باید بگی که ما چی میتونیم دست خالی تفنگ و اسلحه آقای محمد علی یک سوال بکنم ببخشید با مزرد همین که گفتین عمل خودتان اشاره کردین کسانی در کابل سلاح خود یا ناموس خود به طالبان سپردن دوره اول طالبان درست است بله خدای گپ شما طرفداران احمدشاه مسعود هم شامل هستند به خاطر از اینکه احمدشاه مسعود رفت در میدان شهر داد احمد شاه مسعود گپ نزن دیگه ترس نخور ما بسیار خون سرد گپ نزن خب با این سوال خودت با این گپ خودت اگر تو واقعا منطق داشته باشی و معلومات دقیق داشته باشی خب این گپ تو مربوط طرفداران احمد شاه مسعود هم میشه که احمد شاه مسعود رفت در میدان شهر در استقبال طالبان
و گفت دیگه که تو من ویدیوی تو رو دیدم آقا گوش بگر آیشان خواهیم به منطقه مالا میزنی بگذار پاسخ بتا برادر گفت خود میزنی یک گفت من تمام شود آقای پروتان یک و دوم دیگه من ویدیوهای خودت گوش کردم گفای خودت گوش کردم بزرگوار اگر کدام دانا بچه هزاره طرفدار مزاری کدام دو زده کدام گپی ناموسی دیگه داری خواهشان اقدهی برخورد نکو اگر کدام گپی داری کدام صحبتی داری بفرمایی آقای شیوام همین شیشته است آقای پروشان هم شیشته است گپ نمیزنه من اون تو دم امین تو قاطع کرد و بگذار آقای مقدسی صحبت کنه در مایی که یک دیگه نمیاییم آه من امورا میگم اگر میخوایی که بس کنیم امید دو بزرگوار آردی شما خواهش میکنم از ما صحبت نکنم من تو سوال خیلی میکنم من چی بگم؟ موضوع خطا میخوره دیگه خب بگذار که مقدسی سم همین انتقادای همین بزرگوار پاسخ بتین آقای لطفا در بین مایی که بفرمایید مقدسی زب همین انتقادایی که کردم پاسخ بتین برای انتقادایش انتقادایی خود نمیگذاره نه ما بگم در قسمت آمدن طالبان در کابل و یا فرض مثال امی احمدشاه مسعود با مزاری رقابت داشتن دوتا از اینا باعث تقویت طالب شد در قندهار هم فرض مثال در دوره حکومت ربانی پول فرستادن بر از اینا در اون سالی که ماه مبارک رمضان بود بر از اینا افطاری میفرستاد بعد در وردک که اینا رسیدن خود احمدشاه مسعود رفت به دیدار از اینا چون اینا دیگر رقابت جنگ افتاده بود بین از اینا و اینا هر کدام تلاش داشت که توسط از طالبا یک دیگه خرزبین ببره ولی احمدشاه مسعود از وقت سنگر خور اصله خور طویل طالب نکرد اگر به زور آمده گرفته بله اما مزاری بدون کدام امتیاز بدون کدام فرض مثال کوچکترین امتیاز که حتی جان سالم بور کرده نتانست سنگر خوره اصله خود چی مگفت اصله به منزله ناموس شیعه و هزاره است که ما به هیچ کسی ما تسلیم نمیدیم او را بدون امتیاز دو دسته تقسیم طالبان کرد خب در اینجا خب ما انتقاد مثلا مزاری هست هر کسی باشه باید انتقاد کنی هر کسی انکار کرده نمیتونه همون جان بگذار گپ دیه نه کوچه خودت پیش بریم نامه مزاری با کسی خودش اون کوچه خودت پیش بریم درست است خودش نه یادش میره اما حرفای تا پاسخ خودت ببین حال این اینجا قرار نه وقتی که یک پروفسور خودم میگه که وقتی تو کار سر یک رهبر میکنه خب باید کلی گپاش یادش مانه خب برادر حالا همون منطقی میگه احمد شما یادش نره خب پیرا آورده که پروفسور چی نه خب چرا احساساتی میشه نمیگه خب پیرا آورده که پروفسور چی نه خب کوتاه کوتاه شما ما اینجا باز کوتاه شما مداخله چرا کنه فرمال از خواهش میکنم گفتم من وانزی از دل خجب فهمین که احمد شای مجرم نقص کرد فهمون که احمد شای مجرم بخیالم آقای مقدسی کدام صفحه کتاب هم میخوای نشان بده یک دقیقه حوصله که امادم هم صفحه کتاب هم برای دیگه نشان بده عزیز رویش از سایکو نامه که مزاری برادر بر ملا برجان نوشته این دیگه کتاب آمده در صفحه 204 بعد نوشته مونه آخرین نوشته میکنه آقای عزیز رویش آخرین نامه مزاری روز 20 اود توسط عبدالحسین مقصودی و ملا برجان فرمانده طالبان فرستاده شد که در آن از پیشبینی حزب وحدت مبنی بر عدم توانایی طالبان در برابر شورای نظار یاد شده و گفته شده بود که اکنون نیز تا دیر نشده اسلحه و اسلحه حزب وحدت را دوباره مسترد شود ببین تا نیروهای این حزب از مردم غرب کابل دفاع کنند این نامه که با دستخط سید علی نوشته شده و امضای مزاری را در تاریخ 20/12/1373 در پای خود دارد چنین بوده است اصل متن نامه اینجا آمده جناب ملا برجان السلام علیکم و رحمت الله قبلا به شما گفته بودم که شما از سنگرهای ما دفاع نمی توانید حالا هم ما حاضر هستیم که شما سلاح‌های ثقیل و خفیف ما را در اختیار ما بگذارید که از مردم خود دفاع کنیم. حاضر هستیم که با همین مردم ما جبهه دفاعی در مقابل شورای نظار ربانی تشکیل بدیم. حیات ما خدمت رسید، موضع خش را اعلام دارید که آنها تمام غرب کابل را تصرف می شود. ببین یک رهبر سیاسی اگر درست است سیاسی داشته باشه اگر دوراندیشی داشته باشه اگر منطق داشته باشه سلاح و سنگر و ناموس خود بدون کدام امتیاز چطور در دست دشمن قرار میده کتابی تا خواندن خب اجازه بدین حالا اجازه بدین
یک سوال میکنم یک کلمه جواب بدی بعد از ما گپای خود پیش میاد. ملا برجان زمانی در چهار آسیا که وقتی استاد مداری اونجا بودن چرا زخمی شد؟ ما چیکار دارم تو چرا زخمی شد؟ تو بگو چرا زخمی شد؟ وقتی گوش بگیر. اینال دیگه اجازه بدین خواهش دارم. دوستا وطندارای عزیز کلی که در پایین لایف تقریبا بالاتر از 800 نفر هستند. استاد مزاری دورانی که زمانی که در چهار آسیا رفت آدمی که وقت تحلیل میکنه یا معلومات داره دقیق کم بزن خواهش میکنم اصلا اصلا نگو خوب گوش بگم یاد نداری از ما یاد بگر بازگور از سطح نه یه جل جل زمانی که استاد مزاری پروتکل بین زنا به وجود آمده بود که گویا طالب ها تضمین کرده بود که استاد مزاری باید در قندهار پیش ملا عمر به جلسه اینجا باید فرستاده شد و باید به جلسه برن و زمانی که استاد مزاری در چهار آسیا میره به پای ملا برجان مرمی میخوره ملا برجان زخمی میشه به پاکستان انتقال پیدا میکنه و بعد از او به مو دسیسه که خدا رحمت کنه شهید دکتر نجیب به شهادت رسید به مو دسیسه استاد مزاری به شهادت رسید اینجا بین رهبرای سیاسی چی تحریک طالبان بود چی حزب وحدت بود یک پروتکلی به وجود آمده بود که اینها در قندهار باید جلسه داشته باشد بنده خدا گوش بگه تو خود روی کتاب میخوانی من نمی چه شو تا سوار در پیش روی گپ میزنم اگر یک کلمه ما پس پیش بود یک کلمه ما نامعلومات بود باید من مسئولیت گپ خود میگرم بار خطا نشده این آقای شیوان هستن بیشتر گفتن که اجازه بدی گفتم مقدسی سه بزرگوار آقای مقدسی بگذار حرف شبو یا بعد شما نقد ادبی میتونین داشته باشین بگذارین آقای صحبت کنه دقیقاً یک دوم دیگه شما همیشه و همواره از صحبتهای خودت بزرگوار معلوم میشه که تو با یک بچه که او مزاری رو دوست داشته مشکل داره نه با مفکوره مزاری نه با افکار مزاری مزاری خیلی بزرگتر از این است که تو بیای تحلیل کنی چهار دانه کتاب پشت سر خود پانی بگیری بیای صحبت کنی گپ بزنی درباره وحدت هزاره ها قبل از ظهور استاد مزاری مگم در بین هزاره ها پارچه پارچه نبودن مگم ایز بیز نبودن شیعه و سنی مگم جدا نبودن اسماعیلی با شیعه و با سنی مگم جدا نبودن و ای که پایگاه سازمان نصر در کجا بود من یک صحبت تو رو گوش کردم و این صحبت من یاد داشت کنین که فراموش نشه اگر کاغذ پیشتون هست یاد داشت بگیرین من یک صحبت شما را گوش کردم که متاسفانه مطلقا پیتوی هست و یک گپی که هست از شکم خود در آوردی ببخشین من یک گپ میگم دورانی که استاد مزاری آمد در پایگاه سازمان نصر در سیوال بیسود پایگاه شهید قاسمی بنیانگذار سازمان نصر شهید قاسمی بود استاد عبدالعلی قاسمی اشتباهو گرفته وقتی که استاد مزاری در اینجا تشریف آوردن بعد از او استاد صادق نیلی از دایکندی آمده بود که اینجا پروتکل صورت گرفت و بعد از او از سازمان نصر انتقال به حزب وحدت شد که از تمام مناطق هزارآجات اینجا نفر جمع شد با تمام ها آمدن جمع شدن ما بین خود صحبت کردن که ما باید به حزب وحدت نیاز داریم و تو پیشتر از سید جگلان یاد کردی از جنرال سید جامید اکبر قاسمی یاد کردی او بنده خدا تو در کجا هستی همین کتابا رو پشت سر خماندی بسیار ببخشی بزرگوار ما احترام خاص به خودت دارم این رقم مقدهی که وقتی رفتار میکنی و این رقم که نامعلومات درست نداری پیش میری درست نیست آبروی خودت هم میبره نسبتا از ما که بزرگ هستی نسبتا از خیلی بچه های هزاره دیگه که بزرگ هستی حالا تو یک دفعه پیش خود سر خود در گرایبان خود بان قبل از استاد مزاری چی بود و بعد از ظهور استاد مزاری هزاره ها چی شد و در کجا رفتن امروز هزاره هایی که خودشان دختر و بچه‌ای که با هزار رقم درس و تحصیل آمدن استاد شدن مردم مدانه که برادر اینمی رقم مشکلات ها اینمی رقم گپایی که قبل از مزاری بود بعد از مزاری چی شد و پیشتر خودت با یک کلمه خود خو اینجا تو مخالف جمعیت اسلامی هم هستی مخالف آقای مسعود هم هستی گفتی که احمد شاه مسعود رفت در میدانشار و بدرقه کردن طالبان یا گفتن که بیاین احمد شاه مسعود مگم وزیر دفاع نبود حکومت برهانی استاد برهانی دل ربانی مگم نبودند در کابل مسئولیت کابل کی داشتن استاد مزاری داشتن یا دولت و بگذارین پاسخ بگوین انتقادشان اگر به احمد شاه مسعود کردن من خون سرد هستم اینجا یعنی از کلامت سلامالی بعدی نشان ندادیم برو در حقی حق حق است دیداری احمد شاه مسعود تعبیر خود داره از بابه از خود داره بگذاریم آقای مقدسی
یک پژوهشگر، محقق، یک آدمی که تاریخ زنده اون اون سرزمینی به نام افغانستان است آقای فروتن، خواهش هرمی پوژیشگر رو مچم چطور فلان خواهش میکنم، همی گفا درست نیست لطفا بگذار، مردم قضاوت میکنه، این دیدی من فروتن هست مردم قضاوت میکنه خاطر خودت با این گفای خودت زیر سوال میره لطفا صحبت نکنم با این گفای خودت زیر سوال میره برادر ادعا ندارم، اجازه بدید من ادعای محقق بودن ندارم و نمیکنم، اما در جریان حوادث ما بودم. ما این میگه که یک جلسه در بیست، این تمام در پیش از جلسات بسیار تشکیلی از بعدت در چندین جای جلسه شده، یک در بیسود نبوده عزیز دل. جلسه اولش که عمومی این از اول از پنجه و از این مناطقا شروع شده بوده که اکبری از اونا با چند تا تو شما در جریان، نه ما در جریان بودم، در جلسات از بعدت ما خودم بودم در سال 1300. اجازه بدید که قبل نزن تو رو خدا آقای مقدسی، شما حرف تو نبزنین، امان جان در بین ما یکش مداخله نکن. در سال در اواخر تابستان 1367 در بامیان جلسه سرتاسری شد به خاطر تشکیل حزب وحدت. قبل از اون چندین جلسه های منطقه‌ای شده بود. بعد از اون در جاغوری یک هیئت آمد، همونطور یک هیئت در بیسود رفته بود که اینا بیای همه در بامیان جمع شوه. من خودم در مو هیئت بودم، رفتیم اون دمو هیئت مو تقریبا یک ماه تمام مو در اونجا هر روز جلسه برگزار بود. در اونجا خود مزاری اعتراف میکرد که برادر مو 10 سال در برابر هم جنگیدیم، بیش از 45,000 هزاره مو کشتن دادیم و بیش از 110,000 پرونده جنایت جنگی داریم. خود مزاری میگفت 10 سال مو اشتباه کردیم در برابر شورا جنگیدیم با می اینوان که شورا رو نتونستیم نابود کنیم. میگفت حال الان اگر ما به توافق برسیم در حزب وحدت 10 سال زمان نیاز داریم که تا ما به سطح شورا برسیم. در قسمت ای که میگه مزاری اما هزارها رو متحد کرد، این یک دروغ کاملا محض است. تو اصلا بخبری از حوادث، تو اقلا کتاب خاطرات مزاری رو برو بخون. قبل از مزاری هزارجات یک دولت مستقل داشت، یک هزارجات مستقل بود، شورای اتفاق یک دولت بود که به صورت فدرال جور شده بود، ولسوالی ها و ولایت های جدید رو در هزارجات فعال کرد. فرضاً یک ولایت غزنی باختری بود که به مرکزیت جاغوری که ما خودم از اون منطقه ایم فعال شد. در این منطقه اولین والیش یک سیدی بود که نامش از یادم رفته، از یک اولنگ بود، بعد او تبدیل شد در جایشی آقای فیاض آمد که از خود جاغوری بود. بعد مرزای ازی کلن سنگرای شورای اتفاق در مرزا مستقر بود، حتی در پغمان و در نزدیک های در خود پغمان همی جا مستقر بودن. تو اصلا به خبر مزاری کاری کرد که اینمی 10 سال در برابر شورا جنگیدی. آدم یه از طرف ایران وظیفه گرفته بود، شورای اتفاق را نابود کرد. مزاری چی وقت بیدار شد؟ در سال 1366 بود میسته که رفت در پشاور یک هیئت به نمایندگی از شورای ائتلاف ایران. اینا که رفت در پشاور، امی احزاب هفتگانه پشاور امی یونس خالیس رو وظیفه داد که تو برو با اینا صحبت کن. یونس خالیس فرد متعصبی بود، این با وجودی که زبان فارسی رو میدانست با زبان پشتو در اونجا صحبت کرد که اصلا خیلی از این رهبران احزاب هشتگانه مقیم ایران نمیفهمی زبان پشتو را. اون دمونجی آقای یونس خالیس اینا را تحقیر کرد، گفت که برای هزاره ها و هندوها و زنا ما اصلا حق نمیدیم در دولت. اینا میگفتن که فقط چوکیداری و فرض مثال دهقان های ماست. او اصلا این کار کرده بود، میگفت هزاره ها یک 20-30 خانواده است دیگه، بیشتر از این نیست، میگفت در هزارجات. خب مزاری آمد خودش یک بعد از اون متوجه شد، همون جلسه به خاطر که این پشتو گپ زده بود این ترک کرد، آمد در هزارجات که آمد. اصلا مسئله اتحاد قبل از اون بین اکبری و بین قماندان های سازمان نصر در یک جلسه بوده، نمیفهم سالگرد بوده چی مطرح شده بود. خب اینا بعدا دنبال کرد تا سال 1368 به نتیجه. گوش بده تا بال ما خلاص نشدیم، گوش بده تو سر کوتای سر کوتای جان با سوشیوا کنفرانس تو رو من مطرح بکنه با گوش عزیز تو نرو دیگه، تو معلومات زیاد چ
چی نمیتونی؟ اما هست دیگه بکنم آقای اما لطفا قضاوت نکنه با برادر به اندازه خودت با اون حرف بزنه بعد استاشوارم نوبت میتیم بس نکو بس نکو بس خیلی به مرد نکو پای ازی گپ میدیم بعد از آقای شما آقای جس والا من امون مایک تره غرف بگیرم بگذارم این گپ بزنه بزرگوار وقتش پوره شما نه وقتی گپ بزنم تمام کنه بس مایک خودتا که استاشوار بسته میمانم لطفا بعدش برادر عزیز خب تو میگه تو مسعود رو گفته فرض مثال که رفت استقبال کرد اونا رو نه خیر استقبال نکرد مسعود رفت با اونا دیدار کرده بود هیچ کس منکر نمیشه و منکر شده نمیتونه ولی مسعود برگشت خب وقتی مزاری فرضن با اونا همدست شد دیگه مسعود جنگید دیگه کابل کاش مزاری میرفت با مسعود جنگ میکرد با بازوان خود خب مردانه میجنگید در دامان حزب اسلامی که فاشیست‌ترین انسان در رأسش گلبدین بود قرار نمی گرفت. ای اگر با بازوان خود می جنگید در برابر مسعود من امروز به او افتخار میکردم ولو اگر کشته هم میشد. ای آدم غیرت نداشت. ای رفت در دامان مسعود در دامان گلبدین قرار گرفت. فاشیزم پشتونی که از هم پاشیده بود در دوران خلق و پرچم سلطان علی کشتمن آمده بود در رأس قرار گرفته بود. ای همی فاشیزم را دوباره با هم وصل کرد. تو آمده برادر برای ما درس میدی تو رو با خدا تو خیلی کوچکتر از اون چیز هستی که تو برای ما بیای بگی که تو کتاب میگذاری تحقیرا رو بگذار برو یکم مطالعه کن هیچ چیز دیگر ما پیشنهاد میدم برو خاطرات خود مزاری رو برو مطالعه کن سپاس مقدسی چه بزرگوار استاشوار بزرگوار مایت تباس کن امان جان مایت تباس کن بزرگوار استاشوار بزرگوار آقای سلطان چون گپا مربوطی من میشنه یاد داشت کن بزرگوار استاشوار میفتاد دارم فروتن سه بانک آقای امان جواب خدا بده بعدش من گپ میزنم خواه خوب است بفرمایید آدم هر چقدر که بچه ها مثل سور آقای فروتن نمیشه اگر نزاکت مراد نه من عدف مست پرخاش نست امان جان نزاکت نه پرخاش نمیشه چون صحبت کرد تو توبتایشم بشنه قدم اول من پیشترم گفتم امی گپی مرا ده ها دفعه به خودیتم گفتم آقای فروتن تو خوب مرا گپای مرا گوش کرده که ما متاسفانه بدبختانه در طول تاریخ دشمن رویایی ما را شکست دادن نتانسته و دشمن ماری آستینی پیدا کردن و جاسوسی خودفروخته متاسفانه بدبختانه پیدا کردن و آمدن چرد و پرد یا پلانای شوم دشمن سر ما تطبیق کردن این در طول تاریخی برای مردم هزاره ها ثابت شده نمید سالش ایشان ما این مشکلات ها را داشتیم هنوزم داریم بدبختانه متاسفانه یعنی این مشکلات ها هستن که امروز مردم هزاره از نگاه سیاسی در انزوا رفته در همین شرایط کنونی افغانستان همین مشکلات هستن که بدبختانه متاسفانه قوم محترم تاجیک ما همه میرخم شده اگر ما واقعا جاسوس های درونی خود قبل از قبل اینا را سرنگون میکردیم بیخورشی از اینا را خشک میکردیم امروز تاجیک هم تاجیک بود هزاره هم هزاره بود و یک دو ملتی با تمام توان با تمام قدرت ما امروز تمام گپای از ایشان از این برادر بزرگوار را که من خیلی توین نباش امان جان اونا برتون توین نکردن یک انتقاد عادی کردن که درس من برادر بزرگوار میگم دانش نتین لطفا من برادر بزرگوار میگم به خاطر از اینکه بفهمه که راه نه برادر گفته توین نکنین مقصد نظرتون بگوین اشکال نداره نه ببین تو فکر من این دفعه به نزاکت فکر من پایین میشم از برنامه اندرز نه پایین میشی برو پایین شو این برادر بزرگوار اخلاقی رهنوان استاد مزاری رو یاد بگرد اخلاقی رهنوان استاد مزاری رو یاد بگرد تو خودت همین مزاری در حقیقت اخلاق رهنوان استاد مزاری رو یاد بگرد تو اجازه بیتی دیگر فرار نکن تو مدیر کسی دیگر میگی فرار نکن خواهش میکنم اخلاق رهنمان استاد مداری رو یاد میگم من تو رو برادری بگم نه آمان جان من گفتم که استاد شیوا صحبت کنه من میفهمیدم که خود سعی کن آقای فروتن خواهش میکنم خواهش میکنم خب خواهش میکنم آقای فروتن اخلاق رهنمان استاد مداری رو بزرگوار یاد میگم من تو رو برادری بزرگوار تطبیق شده بود امی آدم زد من یک رهنمان استاد مداری هستم اخلاق رهنمان استاد مداری رو یاد میگم بزرگوار ما به احترام تو رو برادر بزرگوار بگم پشیز ارزش نداره تو چی هست ما متاسفانه بدبختانه انمی مشکلات در جامعه ما بود در جامعه ما هست اکنونم
این مشکلات اگر این مشکلات ها در جامعه ما نمی بود، اگر خائنین نمی بود، اگر خائن آقای بروتنی چی اشتکار آورده تو اینجا چی حال است؟ امان جان لطفا تعویض نکن. امان جان استاد شما میمایتونه باز بکنید نصیحت شما رو تصدیق تقریبا نمیمونه که دوبار خطا شده قال مقال درست منطقی جواب بده. اگر نوبت ما است کدام منطق تو کدام منطق داره کیلو چند سودا میشه؟ نه دیگه اگر نوبت ما است آقای امان بسنت کوچه با بحث کوچه بازاری کاری درست نیست آقای. من بیشتر نوبت خدا برای دادم گفتم که خیر آقای امان کمک کن. آقای شما ببینید من بیشتر گفتم که امان خودت صحبت کنم یک دقیقه می اجازه ولی منطقی که بزن نصیحت نکن. خودت چی آدم من اینه برادر بزرگوار میکنی ور خطا شده میگه که مرا چی رو داری؟ نه ما اصلا ما در برابر مزار پرستان ما اخلاقی رهروان استاد مزاری رو یاد بگیر. باز اما جان تو بسمی استاد شوا کوتا صحبت کنه بازاروی رو روبری کشیدیم باز مراد نکو حال خوب پیش ما یک دقیقه ببند. آقای سعید سادات هم به برنامه خوش آمدید میگم. استاد شوا مایک باز کنین. مایک ما باز است. من یک سوال داشتم از مهمان ویژه ما از آقای مقدسی گرامی. خب ای که اگر آقای امان پیرو بابا مزاری است و در برابر شما واکنش تند نشان میده، من پیرو بابا مزاری نیستم. من بسیار با آرامش خون و سردی خون صحبت میکنم امرویتان. جناب آقای مقدسی، یک سوالی که پیش من تا هنوز گنگ است، یک تعداد کسا میگن که گویا بابا مزاری دمو عصره که سالهای بعد از افتاده میگم، میگن دانشگاه کابل به گروگان گرفته بود و میگفت اگر شرایط مرا نپذیره احمد شاه مسعود یا استاد ربانی، من دانشگاه کابل در روی جوانای دانشجوی کابل باز نمیمانم شدن. شما میگین من دمو عصر حضور داشتم، امی گپ تا چی حد حقیقت داره؟ ما میره از شما میخوایم بشنویم. البته او دانشگاه که بود در دست خود مزاری نبود، در دست ابوذر بود. ابوذر که بود به خاطر معرفی جنرال خدایداد که در وزارت خادی را معرفی کرده بود از مزاری قهر کرده بود تا همی آخرایش. حتی این قهر بود ابوذر قبل از که غرب کابل سقوط کنه دو ماه قبلش آمد در کنار مزاری، حتی مزاری او را تبعید کرد سمت شمال در مزار شریف، تهدید کرد که اگر فرض مثال دانشگاه را اعلان نمی کنید دیگه ما همیتر اصدام میکنیم. ببخشید آقای مقدسی، اتفاقا ویدیوی بابا مزاری وجود داره که در دانشگاه کابل سخنرانی میکنه و تمام مقابلش مردم مسلح است، کل اطرافیایش از مسلح است، یعنی که در داخل دانشگاه خودش حضور داره و سلطه داشته در داخل دانشگاه. اینه میره چخصیم بوده، من میره خواستم از شما دانشگاه بودش. یه مزاری کلن در چیز بود، در اوشار در علوم اجتماعی بود. بعد از اون که اوشار سقوط کرد این رفت در غرب کابل بود دیگه، در یه آخرام در اونجا بود، ولی مزاری در دانشگاه کابل نبود، در دانشگاه کابل اکبری بود. خب اگر همی سوال ما اگر آقای سعید سادات معلومات داره اونا بفرمان میگه. قبل از همه سلام میگم برای آقای سادات. سلام و عرض ادب خدمت تمام دوستان عزیز. بهتر است که چنین سوالاتی را از جناب استاد انجام بدین. سلام خدمت آقای فروتن عزیز که برنامه را برگزار کردین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته و بیننده های عزیزتان، همچنان جناب استاد پژوهشگر دهه 70 که ماشاءالله سنن از ما کرده بزرگتر هستند، شاهد عینی بودند در او دوران. من یا امان و امثال ما که اینجا بیایم از روی کتاب صحبت بکنیم تا کسی که خود از او در صحن عمل بوده، تمام حقایق از چشم خود دیده، سنگر و سنگر این بزرگوار از صحبتهایش معلوم میشه که قدم گذاشته. یک کسی که در او وقت بیادر خندیم 7 ساله و 4 ساله و 3 ساله و 2 ساله و در شکم بوبوی خود بوده، با معذرت که کمکی واضح تر صحبت میکنم، او بیاید در مقابل آقای مقدسی صحبت بکنه و استدلال بکنه، کمکی خنده است.
از دیدی بنده شخصیت هایی که باید بیاین همراه جناب آقای مقدسی استاد بزرگوار همراهش بحث بکنن یا مناظره بکنن، کسی نیست، کسانی نیست مثل امان یا فریاد و چهار تا آدم هایی که در تیک تاک یا در فیسبوک فعالیت میکنن. کسانی باید باشن مثل امثال هم جناب آقای عزیز رویش، استاد خلیلی، استاد محقق، اسدی بودا. اینها کسانی هستند که باید بیان با جناب آقای مقدسی بزرگوار، جناب استاد، کسی که پژوهشگر است، کسی که خودش شاهد عینی بوده در او دوران در دهه‌های 70 50 60، ایشان از دهه 50 و 60 داره صحبت میکنه، میگه من خودم در صحن عمل بودیم. این امانی عزیز و بزرگوار چی میفهمه ای از او دوران؟ این هم اگه بگم که حزب وحدت در کدام سال تأسیس شده نمیفهمه. مقدسی سر تصویر تا نیست. کی بوده آقای زاهدی، کی بوده، چه سمتی را در حزب وحدت داشته، این بزرگوار نمیفهمه، نمیدانه. من اینمی گفتنی ما بود. و یک سوال مشخص، از دو تا سوال دارم از آقای مقدسی عزیز. ببخشید که با مقدمه کوتاه ما آغاز کردم. یک، جناب آقای مقدسی عزیز، تمام اقوام افغانستان عزیز جان ما هستند، هزاره عزیز جان ماست، پشتون، ازبک، سادات، ایماق، هر قومی که از جان ماست، ما هیچ تعصبی نسبت به اقوام افغانستان به اندازه سر سوزن نداریم. سوال میکنم که اولی بزرگوار مربوط کدام قوم افغانستان میباشن؟ چرا که خیلی ها میبینم کامنت های زد و نقیزی میتن، یکی میگه مربوط از این قوم است، یکی میگه مربوط از اون قوم است. و سوال دوم ما پیرامون صحبت های خود استاد عزیز، گفتم آقای مرحوم مزاری 10 سال در مقابل شورای اتفاق جنگیدم. شورای اتفاق محکمه، گرچه که استاد توضیح دادن و من بازم یک تاکید دیگه، یک توضیح دوباره میدم. شورای اتفاق یک حکومت خودمختار در مناطق مرکزی که اصطلاحاً به او مناطق هزارجات هم میگویند، او مناطق، در او مناطق ما یک حکومت خودمختار و مستقل داشتیم که در رأس از او آقای آیت الله العظمى مرحوم سید علی بهشتی بودن که پیشتر استاد گفتن نامش فکر میکنم فراموش کرده بودن، که در رأسش آیت الله مرحوم سید علی بهشتی بودن. اگر کسی در مقابل مردم خودش 10 سال جنگیده باشه، از دیدگاه شما این خائن است یا قهرمان است؟ تشکر و سپاس. سوال از ما بود؟ بله بله آقای مقدسی، سوال از شما کردم. طبیعی است، ما گفتم که شورای اتفاق بعد از همه حکومت غوری ها یگانه دولتی بود که توسط خود هزاره ها، این قدرتمندترین دولت فرض مثال که منسجم ترین دولت و متحد ترین دولت بعد از همه دولت امپراتوری غوری ها بود، که توسط چهره های ملی مذهبی که بعد از یک دوره، بعد از 100 سال تحقیر، توهین، تشنام، کوج اجباری، قتل عام ها، اینمی مردم در دور هم آمد، بیش از 1000 نفر، من کاملا این چیزا رو نوشته دارم، تمامش، حتی نام شخصیت هایی که در تشکیل شورای اتفاق بوده، من کلا مسئولیت هایش دارم، نوشته دارم، در فیسبوک هم پخش کردم، ما خیلی در این باره هم خودم تحقیق کردم و هم از شخصیت هایی که در جلسه شورای اتفاق شرکت داشتم، ما حضوری با اونا گپ زدم، بیش از 1000 نفر جمع شده بوده. و خود مزاری در خاطرات خود میگه وقتی که ما در ورس رفتیم، در مرکز ورس یک دفترچه کلان آورد که بیش از 500 نفر امضای از همون شخصیت ها و چهره های ملی و مذهبی هزاره ها و شیعیان در اونج بودن. ببین تو در کدام تشکیل سیاسی شما دیده باشید که 500 نفر جمع شده باشد همزمان در یک وقت خاص؟ این حزب نبود، این دولت بود، واقعا هم دولت بود. خب مزاری آمد 10 سال در برابر همین دولت جنگ کرد. شما این برادر آقای که امانی ازاره که این ادعا میکنه، من توصیه منم که خاطرات خود مزاری رو برو بخوان، من هیچ دیگه چیزی نمیگم. مطالعه کنید، آگاهانه بیایید، آدم منطقی گپ بزنید، که بیاید تو نصیحت کنی بابا، تو مثل بچه از ما واریستی، من دو تا مثل از تو واری بچه دارم. من مثل پدر تو واری هستم. امان جان لطفا، امان جان لطفا. من خود دستان های سیاسی بودم، من میگه ما از آسیاب آمدیم، تو میگه تکتیکه نداشت. من مثل
هر کس گپ بده. مقدسی سب مایک تو باز بکنین، خواست مایک امانه بسته بکنم که گپ نزنه بین حرفایتون، مایک شما بسته شد. امان جان بگذارین حرف بزنه لطفا آقای امان. لطفا توهین نکن آقای فروتن. مقدسی سب با آقای امان چیزی نگین، دیدگاه نظرتون چیزی که در تاریخ ما میگیم برو کتاب بخونه، خاطرات خود مزاری ما راهنمایی میکنم، نداره بگه که واتساپ خروان کنه ما برش روان پی دی اف شتر. آگاهانه آدم بیاید، تو میای به ما نصیحت شروع میکنی که تو کتاب پشت سر خود مانده که چطور کردی، تو اوش دیگه کار نداشته باشی، تو منطقی قدیما گپ بزن. خب منظور سر شورای اتفاق بود. خب این شورای اتفاق ما پیشتر گفتم که عبدالعلی مزاری بعد از 3 ماه در اون وقتی که شورای اتفاق تشکیل شده بوده این نرفته، خودش میگه، میگه ما بعد از 3 ماه رفتیم با 15 نفر از سوار با یکی دوتا هم ازبک بوده. ای از همی اولی که حرکت میکنه نسبت به شورای اتفاق نیت کش داشته، خودش میگه، میگه ما قبل از اینکه حرکت کنیم شفق از کابل برای ما نامه نوشت که وقتی در شورای اتفاق میرید تلاش کنید که بیشترین افراد سازمانی نصر را در اینجا جاسازی کنید تا در تصمیمات شورای اتفاق تأثیر گذار باشد به نفع سازمانی نصر. ما که میگم ما مدلل، میگم ما مستند، ما افسوس که تلفن دیگه ندارم که من نشان بدم برای شما. معمولا از صفحه 80 تا صفحه 94 95 مربوط به می شورای اتفاق خاطرات مزاری رو بخونید. استاد سوال اول من فراموش تا نشه استاد عزیز، گفتم مربوط کدام قوم میشین که بر مردم واضح شود. بله من میگم امور آخر، قومیت ما، من قوم هزاره هستم، از مردم گری هستم. محترم سادات از جاغوری است. بش بده زیاد ببین سادات و عزیزی ماست. ولی امان جان این مایک تا بسته که بیا در این بله گیره مایک تا بسته کردیم تو مایک تا بند اشتباه نگه خود دروغ نگه نگه سیدای ششپر نوبت بگو که اینجا را گفتی اشتباه گفتی، به خدا اگر در مایکت کسا ببانم که گپ دیم قسم خوردم. چرتیات نگه، چرتیات خوب نیست. ما اگر سعید باشم من به افتخار میگم من سعید هستم. فهمیدیم ما از نژاد من ننگ ندارم. سعید تازه خیلی آدمای خوبش، بسیار محترم هم است، مثل علامه بلخی. فهمیدی آدم هزارها ها مدیون علامه بلخی است. یه رو کس این کار کرده نمیتونه، در طول تاریخ اینا بودن در کنار هزارها ها و اینا جز هزارها هاست، پیکر هزارها هاست. من اگر سعید باشم با افتخار میگم بله ما هست سعید هستم. سعید نفهمه چیه؟ سعید یعنی آقا، مولا، سرور. تو هنوز چی نمیفهمی؟ آمده یک تعداد همی طرفدارای مزاری اینمی تعصبات قومی رو دامن میزنه، تعصبات با سعید اینا جنگ داره، با تاجیک اینا جنگ داره، با ازبک اینا جنگ داره. بعد در بین هزارها شد میگه این طرفدار محسینی است این طرف. بعد اینا آمده ادعای چی میکنه که ما هزارهای متحد میخواییم. بدبختا شما با کدام، با چی چیز خوب، آیا کسی در کنار مزاری حاضر است که متحد شود؟ خب ما هزاره هستم، از هزارهای جاغوری هستم، نژاد ما از اولاده گری است. گری یک قوم تاریخی از دوران پیشدادیان بلخ. برید کتابا رو بخونید. ما هزاره های گری هم شیعه داره هم تسنن داره. شیعیان چه در منطقه جاغوری سکونت داره و سنی هایش در بغلان و در دره چی که او سیدای کیان از ایناست در اونجا سکونت دارن. خیلی زیاد است اینا. بنابراین ما از نجات خیلی وقت منکر نمیشم. ما او قدر غیرت دارم که بگیم که ما از سوال نجات یک چند کلام گم میشم من مور کار دارم. امان جان بگذارم این سوال آقای سعید سادات پاسخ بده. ما امید هم میمونم بعد بیدر تو بزن ما یک تام کس داخلش نمیه. همیشه و روز هر چیزی که دارین بگیم خدافز دارم. دستان خلاص. تاب نداری برو من میفهم دیگه. گفته نمیتونید. پرسش آقای سعید سادات در رابطه با این که امی بابا تعلق به کدام قوم داره خواستم که وضاحت داشته باشین. بابا را ما رفت که میخواستم بگم که بابا کسی بود که از هویت خود فرار کرده بود در زیر هویت هزارها قایم شده بود. بابا بنابر قول آقای صادقی نیلی که یک تبارشناس معروف هزاره بود او ازبک بوده. پدرش میرقادر قبل از عبدالرحمن از
از ازبکستان اینا میاد یک چند مدتی در میمنه ساکن بوده، بعد از او از میمنه میاد در سرخجوی ورس و پدرش اصلا نمون میرقاده زن میتونه که تا برای آقای محمد علی مقدسی مزایمت میکنن. کی؟ ما رو بشنوین خواه، ما رو ریپورت زدن دوستای عزیز، لطفا نگذارین که برنامه ما خراب شود، امایت کنین با کامنت های قلبک و گلکتان. مقدسی شد بفرماین. برادر عزیز، ای جد بزرگ مزاری به نام میرقادیر بوده، بعد از میمنه میایه در سرخجوی ورس در مناطق مرکزی هزارجات ساکن میشه، چون در سرخجوی ورس مردمان شیعه ساکن بوده و اصل پدر جد بزرگ مزاری میرقادیر سنی بوده، در امی ورس تغییر مذهب میده و مذهب شیعه را اختیار میکنه. بعد از تهاجم امیر عبدالرحمن خان ای آدم از ورس فرار مونه، میخواد بره سمت شمال، چون فشار عبدالرحمن خان در مناطق مرکزی هزارجات بود، می از طریق بهسود و از طریق دره کوتل آجگگ و دره کالو میخواد سمت بامیان، از اونجا بره سمت شمال. برعلاوه امی که دو تا پسر داشته بوده آقای میرقادیر، که یکیش مدد نام داشته بوده و یک دیگهش هم نامش از یادم رفته و یک خواهر هم داشته بوده. باشه اگر من همین نام از این پیدا کنم و میشه شاید نوشته دارم. اینا تا برده نمیتونه، اینا امو عزیزی رویش بیا، اینا بچه ها ره نیارید در برابر از من. آقا امید جان، کدوم پرسش اگه داری ما یک تباس کو حتما امیدم هم دارم. آقای متری صدا ندارید از زیر برنامه متاسفانه. دوستا صدای امید هم شنوین، در کامنت ها بنویسین. من میشنم بله بفرمایید. در برنامه من صدای تا دارم امید. آقای متری صدا رو ندارین، ما یک گوشی در دستم هست، متاسفانه من صدای دوستا رو چک میکنم، صدای شما نیست. من صدای همه رو دارم، بفرمایید. در لایو هست، اما وقتی لایو ریکارد میشه فردا صدا نیست. امیل ازم که کسای بیننده برنامه صدای آقای امید نمیشنون. آمیگا صدا نیست. یک درخواست برام روان کنین دوستا، لطفا لایو سپورت بکنین. آقای امید برو پایین، خواهی من پایان مندازم مثل استاد شیوا ولی شده این شکل، یک عکس بگیرم پایان هم که رفتن بازم اینجا نشان میده. چیزی آقای جد آقای مزاری رو میخواستم توبت کنم. بله این نمیشته میکنه که میرقادیر تا دوران تهاجم امیر عبدالرحمن که در دایزنگی بوده در سرخجوی ورس، بعد از او بعد از تهاجم امیر عبدالرحمن خان میخواد از طریق بهسود و ایتر بیای سمت دره کالو و کوتل آجگک بره سمت بامیان و سمت شمال. میگه میرقاری میگه بجوز از پدر بزرگ مزاری یعنی امو مدد نام داشته یک بچیزی، پسر دیگر به نام میرشا داشته و یک دخترم به نام مینا داشته.
که اینمی میرشا در مسیر را توسط نیروهای عبدالرحمن دستگیر میشه و مینا هم در مسیر را کشته میشه. حالا چی اتفاقی بوده من نمیفهمم. بعدش امی میرقادر با زنش و با مدد که جد مزاری بوده ای می از کتل آجگک مثل که از سر کدام صخره پایین میفته، مثل یا شب بوده یا چی رقم، ای پایین میفته، خود میرقادر از بین میرد، میمانه تنها مدد به همراه مادرش. ای اردو میاد از دره کالوز در بامیان، از بامیان میرد سمت شمال، این دمی قسمت که مزاری زینا الان میشینه در همینجا میره. در اون موقع اوارهایی که از جنگ عبدالرحمن میرفته شیعیان سمت شمال خیلی از اینا استقبال میکرده، پذیرایی میکرده. بعد اینمی آقای مدد را با مادرش یک سیدی به نام سید اولیا ای میبره در خانه خود، یک خانم در اختیارش میده، چون او سید زمیندار بوده زمینم در اختیار از اینا میده که اینمی زمین را کشت که امو روزگار خوب بگذران قدر زمین. بعدش خب بعد از مدتی ای مدد در اونجا کار میکنه، زحمت میکشه، ازدواج میکنه، یک خانواده خیلی بزرگ را ای تشکیل میده که به نام طول مدد معروف بده. طول یعنی چیزی هزارگی، یعنی فامیل خانواده مدد. بعدا اینمی حاجی چی که نام پدر ازی به حاجی نامش یادم رفت، نام پدر ازی آقای مزاری حاجی خداداد، بله حاجی خداداد یکی از بچه های مدد بوده که اینمی مزاری از نسل حاجی خداداد است. خب این نوشته از قول آقای صادقی نیلی است و صادقی نیلی اینمی صحبت ها را در جمع دانشجوی ها و رشت سفیدان منطقه خود کده بوده در اون منطقه نیلی. بعد از این زمین سخنرانی یک هفته بعدش یه آدم ترور میشه که ترور از اینم متهم میکنه که خود آقای مزاری این آدم را ترور کده بوده که بیشتر از این دیگه این مسئله زمین رازی ما را افشا نکنه. مزاری یک آدمی بود که یک تروریست حرفه‌ای بود کاملا. او در هر کسی را که میفهمید که فرض مثال این رقیب ما است یا در آینده موی دماغ برای ما میشه، او را 100% ترور میکرد. خیلی بیرحم انسان بود، خیلی وقدهی انسان بود. بعدش در ایران هم آقای عاقلی را همین انسان ترور کرد، آقای حسینی مزاری را همین انسان ترور کرده. خب در افغانستان هم که میبینیم حتی در دوران از بعدت همین صادقی نیلی را، صادقی نیلی سرسخت‌ترین رقیب آقای مزاری بود، او به این آسانی نمیامد. این دمی کتابی عزیز رویش که ما خواندم داستان از دور نوشته کردم، میگه ای آقای صادقی نیلی چون با روابطش با مزاری این سرزی اعتماد نداشت، میگفتی آدم صادق نیست، در حزب وحدت نمیامد، 5-6 هیئت گرفته بوده ای حاضر نشده بوده. این در کتاب عزیز رویش نوشته. بعد از او خود مزاری مجبور میشه، چون مزاری هم میفهمید اگر صادقی نیلی در وحدت در حزب وحدت حاضر نشوه این وحدت شکل نمیگیره. صادقی نیلی قدرتمندتر بود، خیلی در هزارجات با همراه اکبری اینا خیلی قدرت بزرگی داشتن اینا. بعدش خب خودش میره در نزد آقای صادقی نیلی دو سه شو چهار شو اینا ساخته که تمام دنیا رو به لرزه در آورده. در هزارجات از نظر طبیعی تو در اون سنگرها برو فرض مثال یک استحکام به وجود بیار دیگه، حتی بمبی اتم هم در اونجا تاثیر نداره، چی رسد که اونجا کسی بیاید. اگر شورا حفظ میشد امروز باید همه در قدم اول، اگر هر کسی میامد فرزن حکومت تشکیل میداد باید با هزارها چانه زنی میکرد، اول با اینا باید مشورت میکرد. مزاری کار کرد که اونمون شورا اتفاق رو با او عظمت و با او بزرگیشی با او در او حساسیت شرایط زمانی او زد نابود کرد. خب بناهن شورا خیلی عظمت داشت، در رأس از او اگر هر کسی قرار می، یک دفعه اگر نظم برقرار می شود دیگه فرق نداشت که کی در رأس از او است، چون همه متحد بود، یک پارچه بود دیگه، به پیش می برد هزارها را. آقا سب مایک تونه بسته نکنین که لایف زیر ریپورت است، باز پیشتر واری با مشکل مواجه میشیم. مایک ها باز باشه اشکال نداره، من تا پرسشی که دارین نظر و دیدگاه دارین نمیخوایم زیاد خسته بسازم. به عنوان آخرین سوال از جناب استاد مقدسی عزیز، اگر حزب مرحوم مزاری و علل خصوص خودش
چرا که ما بعضی کتابایی که مطالعه میکنم میبینم که بعضی از بزرگایی که در کنار از اینا بودن کماتم مخالف سیاست های مرحوم مزاری بودن. اگر مرحوم مزاری با حکومت مجاهدین وقت، یعنی بعد از شکست حکومت دکتر صاحب نجیب سال 1371، اگر اینا تفاهم میکردن با دولت، آیا سرنوشت هزاره اوضاعش از امروز کرده بهتر می بود؟ بدون شک، بله. منطقه خوب بود. در دوره نجیب هم خوب یک شرایط شده بود که دیگه اونا در حال سقوط بود. خوب اگر در داخل هزارجات فرض مثال یک هزارجات متحد می بود و شیعه متحد می بود، می تانست، چون خود نجیب هم راضی شده بود در یه اواخر طرح خودمختاری هزاره ها را داده بود و چندین فرقه از جمله فرقه 096, 95, 96, 97 سه فرقه داده بود، لوا داده بود، غون داده بود، یک فرقه شده در این میدان شهر بود که جنرال یونس در رأسش بود، امکانات خیلی زیاد داشت و اونمو رو تحویل حزب وحدت داد. نمی مزاری تمو زمان با می حزب اسلامی ساخت و باخت کرد، زد امو چند تا از اون قماندان های چی را کشتن امی حزب وحدت را، جمله امی آقای فاضلی از نیرو بود و آقای کی بود حاجی چی میگفت از قماندان های سازمان نصر، سه چهار تا قماندان زبده را کشت و بعد تمام امکانات را حزب اسلامی گرفتن. آقای مزاری حتی در برابر از اونا مقصود عمل نشان نداد، اون امور را دیده گرفت رفت با حزب اسلامی، از اینکه رفت بدون کدام چیز این معلوم میشه که از قبل اینمی برنامه ها را داشته بوده. این امکانات را اگر میتونست بگیره و هزارجات را فرض مثال اینا مستحکم کند، 100% وضعیت هزاره ها به طور دیگر بود، یا در کابل با بامی مسعود می ساختن تو. حتی مسعود هم اگر به اینا حق نمی دادی مرفتم و بامیان می گذاشت که مسعود فرض مثال با گلبدین جنگ کنه. خب گلبدین 100% می زد، خب مسعود بعد از او که می آمد 100% بدون هزاره ها او نمی تانست حکومت جور کنه، می آمد در کنار مزاری، بعد او زمان مزاری می تنیست که حق و حقوق خود مطرح کنه. چنانچه در دوره کی امور رقم شد، در دوره خلیلی یک دفعه که همی دولت ربانی و احمد شای مسعود را بامیان اینا شکست دادن، بعد خود مسعود پیشنهاد کرد، گفت که ما تو باید نشست کنیم دیگه جنگ نکنیم. خلیلی گفته بود خوب است بیا، گفته من خودم میام پیش. بعد میخواست بامیان با هلیکوپتر، خود خلیلی گفته بامیان نه، چون این قماندان های مد خیلی دل درد سر شما، یک زمان سر هلیکوپتر فایر نکنه، هلیکوپترش تالا و برفک پیاده شد، بعد پایین آمد، موتر آمد تا بامیان را خود حزب وحدت آورد. خب آمد نشست، بعدش گفت که صلح کنیم و خلیلی گفت من حرفی ندارم صلح میکنم. از اون بعد صلح کردن دیگه، جنگ نکردن با هم. خب همین کار را اگر مزاری میکرد بدون از اینکه دشمنی با ملیت ها ایجاد کنه، خب میتونست دیگه. خب بامیان میشیشت راحت نیروهای خوب محکم میکرد. خب او زمان میتونست اگر مسعود اخ نمیداد جنگ هم میتونست راحت. بینان او اصلا هیچ پلان نداشته، برنامه نداشته. مقدسی صاحب، مقدسی صاحب بسیار معذرت که میشه سوال دیگه خلق شد. چی چیزی پس سبب شد که مرحوم مزاری روابط دیپلماسی رو کاملا کنار بگذارم؟ سوال اینجاست که آیا مزاری چیزی به نام روابط دیپلماسی را میشناخت از لحاظ سیاسی؟ یک. و اگر میشناخت چی چیزی برای مزاری آنقدر مهمتر از منافع قومیش بود که در فکر از این نشد که اگر من جنگ کنم و قوم بنده اینجا دادم تیغ برابر میشه، ملت ما اوگار میشه، خانه هایش چور میشه، خونش بر روی زمین ریخته میشه، ملت ما مجبور است که وطن خود ترک کنه و مهاجر شه و طفل قومش در کشورهای همسایه یا ای که امکانات برش مهیا میشه که درس بخونه یا ای که مهیا هم نمیشه اما باید در همونجا بدون اسناد بزرگ شوه.
چی چیزی برای مرحوم مزاری مهمتر از قومش بود که سبب شد روابط دیپلماسی رو کنار بگذاره و مستقیم با دولت وقت، دولت مجاهدین، اینا وارد جنگ شوند؟ البته از نظر دیپلماسی بگیم که تنها مزاری نبوده که ضعیف بوده، تا احمدشاه مسعود هم ضعیف بوده در این قسمت، چون همه خاطرات نبی عظیمی، جنرال نبی عظیمی را که آدم میخونه او نوشته میکنه که جنگ سیاف و از وعدت مقدسی صاحب مذرت میخوام پیرامون عامر صاحب احمد شاه مسعود یک روز دیگه جداگانه باش با بس میده، اما مستقیم من سوال من مشخص است. آقای سید صادق مقدسی صاحب بزرگوار، وقتی احمد شاه مسعود در بامیان میره به خاطر سال خودتان گفتین، وقتی احمد شاه مسعود در لوگر یا وردک میره به خاطر سال وان تنا، خب ای آدم تشنه سال بوده، یعنی خیر و فلاح جامعه را میخواسته. این کسای دیگه که مثل بابا مثلا با همون لجاجتی که ترجیح توجیه میکنه عامل باعث جنگ میشه، تقصیر از احمد شاه مسعود در چی است؟ نه، چیزی که آدم سند است باید رویش گپ بزنه، این دیگه نباید برخورد. مقدسی سر بحث جداگانه است، سوال من مشخص است، سوال من مشخص است. نه است. چی چیزی سبب شد که مرحوم مزاری روابط دیپلماسی را کاملا کنار میگذاره و مستقیم وارد جنگ میشه با دولت مرکزی؟ این سوال من بود. دیپلماسی همه ضعیف بوده، همه وقتایی عمل کرده، حتی مسعود که همو نوشته جنرال نبی عظیمی موجود است و مسعود هم میتونست که با هزارها وارد جنگ نشوه، ولی امیر خود مسعود هم اعتراف کرده بوده در یکی ما دمی صحبت های عارف رحمانی را بعدی ها ما گوش کردم، در یکی از تلویزیون ها میگه که از قول از امیر نزدیکای احمد شای مسعود میگه روزی او از خواب بلند شد، ما را بیدار میکرد که بلند شد، گفت ما بعد از نماز خوابیده بودیم، بلند شد میگفت بنویس که ما در رابطه با هزارها اشتباه کردیم. مقدسی صاحب، عامر صاحب احمد شای مسعود خب رئیس جمهور کشور نبود، ایشان وزیر دفاع بودن، تابع امر بودن، وقتی که بالایش امر میشد از سمت رهبری و شورای رهبری ایشان مجرم میکردن. اما سوال من مشخص است، چیز سبب شد که آقای مرحوم مزاری روابط دیپلماسی رو کنار بگذاره و با حکومت مرکزی وارد جنگ شوه؟ آقای مقدسی، من میگم که عقده بوده، عقده هم هر دو جانب عقده داشته بوده، هر دو جانب از دو ملیت تحقیر شده بوده، این تحقیر آدم رو عقده به وجود میاره، بعد قدرت طلب میشه. خب هر دو جانب اشتباه کرد، این آدم باید بپذیره در این قسمت. تشکر. مزاری بدتر از کی وقت داشت. خب چون اگر احمد شای مسعود بعد از چند مدتی که خب به سر فکر آمد میگفت که من اشتباه کردم، مزاری تا آخرم در فکر نیامد، 10 سالم فرض مثال در هزارها جات جنگید، خودش میگه 45,000 انسان کشتم، این باید از امون 10 سال پند میگرفت، دیگه سیاست یاد میگرفت، دنبال فرض مثال جنگ نمیرفت، در کابل باید یک سیاست سالم اتخاذ میکرد که حتی اقلا خودش در جنگ وارد نمیشد، حزب وحدت در جنگ وارد نمیکرد. بعد در همچون یک مکانی که 4 طرفش محاصره، حزب وحدت چطور میبرد در او یک جای قرار میده که از این طرف از جنوب توسط گلبدین محاصره، از این طرف غرب سمت سیاف محاصره که بعد طالبا آمدن، از این طرف هم نیروهای دولت و شورای نظار، در یک محیط تنگی که محاصره شده جنگ معنا نداره دیگه، خودکشی است. بنابراین این نشان میده که این اصلا کفایت سیاسی نداشته بوده. استاد شوای بزرگوار، در مقطع پایینی برنامه است. صدای مرا دارین؟ بله. آقای مقدسی گرامی، به عنوان آخرین سوال که شما هم شاید خسته شده باشین و فروتن صاحبم لایف را ببندم، ما یک سوال داشتم که همی جریان کشته شدن مزاری از چه قرار بوده؟ بعضی ها میگن که در داخل چرخبال برخورد
برخورد مسلحانه صورت گرفته، وقتی که مزاری متوجه شده که مرا طرف قندهار انتقال میتن، در فضا درگیر شدن و در اونجا چند طالب هم کشته شد از طرف بادیگاردهای مزاری و مزاری را هم کشتن و در ساحه غزنی از فضا قلاج کردن، پرتاب کردن. بعضی هم میگن که نه، با چادری از ساحه فرار میکرد، مزاری را گرفتن، در این فرار بازموجا برخورد کردن، زدن، کشتن. یعنی شما در اون موقع بوده، یعنی توی خبر مهم کشته شدن مزاری و یک رهبر جبهه سیاسی و نظامی، حتما حقیقتش بیشتر برملا میشه برای کسای مثل شما که در کار، در درون کار بودین. این چه رقم بود؟ همین حقیقتش چی هست؟ کشتن از اون من دو وقت کابل نبودم، ولی مطالعه ما زیاد داشتم، تحقیق کردم. کشتن از اون یعنی مثل کشتن آقای مسعود بوده، همینطور که مسعود از طرف اطرافیانش کشته شد، یه هم خلیلی زمین سازی. این خو فرق میکنم بخاطر که احمد شاه مسعود داشت دو اتاقی که رفت در چوکی که شیشت در اختیار خود شیشت و اگر بم بود در چوکی انفجار کرد یا اگر کمره مقابلش انفجار کرد، این فرق میکنه. اما او آدم دگیر دشمن افتید. آیا دشمن در داخل تیاره هم واقعی هست داره؟ یک لحظه استاد شیوه بزرگوار، آقای مقدسی احمد شاه مسعود ترور شد. آقای مقدسی همی پرسش هست، مثلا احمد شاه مسعود را هیچگاه احمد شاه مسعود یکی تسلیم نشد، یکی هیچگاه خدای نخواسته یک دقیقه در اسارت نبود. شما صحبت های آقای رضا مامون رو گوش کده، چندین جلسه صحبت کرد. آقای مقدسی من سوالم از شما چی هست؟ بابا در قید حیات مثلا در چنگال طالب افتید که یک آقایی من میخوایم گپ بزنم، من همون چی دقا میخوایم گپ بزنم، شما اجازه بدید. اقلا همونطور که پلان و برنامه از طرف اطرافیان آقای مسعود بود و نمو رقم پلان از طرف اطرافیان مزاری بود که اینمی کتاب عزیز رویشه که بخوانیم اشاره میبره به طرف خلیلی و کتاب علی جان زاهدی را که بخوانیم میبره به طرف خلیلی. خلیلی در پاکستان بوده، ای نه چادری سر کده بوده نه کدام در چیزی را در غزنی در بین هواپیمایی را نکشته بوده. ای را اطمینان داده بوده که تو بیا، فرض مثال در طالبان به تو کار نداره، تو بیا در پاکستان، اینجا بیا. این میخواسته برو به سمت پاکستان که من باز یک داستان دیگر من نوشته دارم که اما آخرین روزی که سفارت ایران نامه نوشته بود از سمت شرق کابل از قسمت شهر و اینا، یک نفر که در قسمت شرق کابل بوده او از همی افرادای سازمان نسته که اونمو آخرین نفر بوده که میای پیش مزاری که دیگه در پالوی مزاری کسی نبوده. اون پاس یک برنامه دیگه من نوشته کامل زور دارم، ما بس گپ میزنم. ای شو که میره از امی غرب کابل در قسمت های نمفهم کجا خانه از امی آجی حسین میگفت، چی میگفت که کشته شد چند سال پیش، دو سال پیش، سه سال پیش، در خانه از امرو از اونجا میخواسته بره سمت پاکستان که اون در مسیر راه ایر طالبا چون گفته بود که ما میکشیم دیگه، ایره میگره و اون دست پایش بسته در چهار آسیاب بود دیگه. اگر او فرزن آزاد طرف قندهار می برد، خب چرا اینجا چرا دست و پایش چرا بسته بودن، چرا شکنجه کرده بود، از چهرهش معلوم بود دیگه. با از گوش و از تصاویرهایی که از گوش کش میکنن، از بینی کش میکنن، کسایی که در پهلویشان است، او مستند است. بله بله، او کاملا مستند است. در چهار آسیا بیرم میکشه، از اونجا جنازش میبره، صحنه سازی میکنه که ما در قندهار، نه قندهارمندار نبوده، چون این پلان بوده که باید این کشته شود از طرف آیسای و از طرف خلیلی. اینا یک دنیا سپاس از آقای محمد علی مقدسی، پژوهشگر و تاریخ زنده افغانستان، و از استاد شیوا نویسنده و شاعر سرزمینی به نام افغانستان. شب خوب داشته باشید دوست عزیز. خدا حافظ.